مسئله دوسی. توی این مسئله میگه یک مخروطی هست که شعاع پایینش B هست، شعاع بالاش A و تحت نیروی P قرار داره. میگه که اگر ارتفاع این مخروط H باشه بیاید و با دونستن که مدول الاسته این مخروط E هست، میزان جابجایی نقطه A رو پیدا بکنید به شرطی که از وزن مخروط صرف نظر بشه. پس عملا میخواد که میزان تغییر شکل این مخروط رو پیدا کنه. خب میزان تغییر شکل رابطش هست دلتا برابر با پی ال به آی. منتها این مخروط مساحتش در طول ارتفاع مخروط تغییر میکنه، پس سطح مقطع عوض میشه و مجبوریم از رابطه انتگرالی بریم. پس دلتا میشه انتگرال پی دی ال تقسیم بر آی، منتهاش میدونیم که آی ما تابع از ال. خب پس پی که ثابته، ای هم ثابته، از این انتگرال بیرون میاد. پس دلتا میشه پی تقسیم بر ای انتگرال دی ال به آ. خب پس لازمه که ما آ رو پیدا بکنیم بر حسب ال، بر حسب طول مخروط، و ببینیم که میزان مساحت بر حسب طول مخروط چه تغییری میکنه و داخل انتگرال بذاریم و مقدارش رو حساب کنیم. خب برای این منظور من یا مخروط رو به این شکل در نظر میگیرم. میگم که اگر از سطح مقطع ببینیم ما مخروطی داریم که ناقص هست، این طول رو h نامگذاری کرده، اینجا رو داریم مقدارش رو b، اینجا رو داریم مقدارش رو a و میایم طول مخروط رو میگیریم L. پس نقطه Y رو هم یا طول رو هم از اینجا حساب میکنیم، از اینجا در نظر میگیریم Y و عملا ما بایستیم این مقدار از مخروط رو تغییر شکلش رو حساب کنیم. خب مساحت این قسمت از مخروط یک دایره هست و مساحت هر جایی از این مخروط رو که خواستیم بگذاریم، چون شعاع متغیر هست یعنی R رو ما لازم داریم، بایستی بیاییم بر حسب R این مساحت رو بنویسیم. خب مساحت مخروط میشه PR2، P مساحت سطح مقطعش PR2. خب لازمه که R رو بر حسب L بنویسم من. پس من به جای R جایگزینش رو بایستی بر حسب ارتفاع مخروط بنویسم. توی این مخروط ما دو تا مثلث میبینیم، یکی مثلث بزرگتر، یکی مثلث کوچکتر. ببین نسبت‌های مثلثاتی رو من چجوری مینویسم و برای هر مثلث دیگه‌ای که ما در نظر بگیریم توی مخروط من مینویسم نسبت B به L به طول مخروط برابر با نسبت R به Y. Y هم محلی هست که المانمون رو اونجا در نظر میگیریم و ارتفاعش رو در نظر میگیریم y. پس r میشود چی؟ r میشود b y l. این میشه مقدار r ما. خب حالا میام pr2 رو مینویسم بر حسب آری که به دست آوردم. پس میشه p ضرب در b2 y2 تقسیم بر L2. این مقدار مساحت. خب حالا این مقدار مساحت رو جایگذاری میکنم توی رابطه انتگرالمون و رابطه انتگرالمون به این شکل میشه دلتا برابر با P تقسیم بر E انتگرال دی وای عملا، یا در طول مخروط من دارم انتگرال میگیرم، دی وای تقسیم بر A رو هم میذارم P B2 Y2، یه L2 هم توی مخرج هست که میره توی صورت قرار میگیره. خب حالا دوباره بین اینها این مقدار L و مقدار P و مقدار B ثابت هست و از انتگرال میاد بیرون. پس دلتا میشه مقدارش P L2 تقسیم بر E P B2 انتگرال دی وای تقسیم بر y2 و انتگرال رو بایستی از این نقطه شروع بگیریم که نقطه شروعش میشه L منهای H تا L.
از ال منهای اچ، یعنی از این نقطه بالای مخروط تا نقطه پایین مخروط رو بایستی انتگرال بگیرم. خب این انتگرال رو اگر حسابش بکنیم چی میشه؟ پس دلتا میشود پی ال 2 تقسیم بر ای پی بی 2. خب انتگرال 1 به وای 2 میشود منهای 1 وایوم و لازمه که از ال منهای اچ تا ال ازش انتگرال گرفته بشه. خب حالا میتونم جایگزین کنم. من برای سادگی کار میام این قسمت رو اول حساب میکنم ببینیم چی میشه. پس این قسمت ثابت رو داریم، فقط قسمت انتگرالش رو حساب میکنم و بعد جایگذاری میکنم. میشه چی؟ میشه یعنی منهای 1 به وای از ال تا ال منهای اچ رو اگر حساب بکنم میشود منهای 1 الوم به اضافه منهای با منهای 1 تقسیم بر ال منهای اچ. خب حالا دوباره سادهش میکنم، میشه منهای 1 الوم به اضافه با 1 تقسیم بر ال منهای اچ. ازش مخرج مشترک میگیرم، این زیر بنویسمش، ازش مخرج مشترک میگیرم ال منهای اچ در L صورت هم می شود L منهای L به اضافه H. این L ها ساده میشه H تقسیم بر L در L منهای H. خب پس این مقدار رو وقتی محاسبه کردم تبدیل شد به H تقسیم بر L در L منهای H. خب حالا جایگذاری میکنم توی رابطه اصلیم. پس دلتا می شود P L2 تقسیم بر پی ای بی 2 و مقدار انتگرالمون هم شد H تقسیم بر L منهای H. خب میبینیم که اول از همه این L ها ساده میشه با هم دیگه، این توان 2 با این L میره. خب مقدار H تقسیم بر L منهای H چی میشه؟ بریم توی شکل ببینیم. مقدار H تقسیم بر L منهای H. خب H تقسیم بر L منهای H عملا اینجاست. H این طول هست، L منهای H این طول هست. مقدار H رو میخوایم و L منهای H رو. خب ما اگر بیایم توی این مثلث ها نسبت های مثلثاتی، نسبت های تالس رو بنویسیم. به چه شکلی؟ ببینید ما الان اگر نسبت B رو بنویسیم، B به کل، به مثلث کل، B به L، نسبت این ضلع از مثلث به کل مثلث، این مساوی هست با نسبت A از مثلث، A یعنی این طول، A از مثلث به L منهای H. پس مثلث های بزرگ و مثلث کوچیک رو نوشتم. L منهای H. پس نسبت B به L برابر با نسبت A به L منهای H. بین مثلث های کوچک و مثلث های بزرگ اومدم و نسبت تالس نوشتم. خب حالا میتونم من بیام اینها رو یه طرفین وسطین با هم بکنم و جابجاش بکنم. یعنی نسبت B به A برابر با نسبت L به L منهای H. پس من میتونم به جای L منهای H توی رابطه خودم نسبت L به L منهای H توی رابطه خودم جایگذاری بکنم. اینجا من یه L دارم و یه L منهای H دارم. میتونم به جای اینها بیام نسبت B آم رو قرار بدم. خب پس می نویسمش، میگم دلتا برابر با P، یه H هم داریم تقسیم بر E P B2. خب به جای L تقسیم بر L منهای H میذارم B آم، پس میذارم ضرب در B آم. خب این B هم با این B ساده میشه و مقدار دلتا میشه PH تقسیم بر E P AB. این میشه مقدار جابجایی مخروط تحت نیروی P.